وسایل شخصی. صابون. این صابون برای صورت مناسب نیست. خمیر دندان. خمیر دندان تموم شده. مسواک. مسواک من نیست. برس. مامان، برس من کجاست؟ لیف. این لیف حمام صفره. شانه. این شونه پلاستیکیه. ناخنگیر. ناخنگیر کجاست؟ حله. حله همراه من نیست. ماسک. این ماسک کثیفه. فندک. فندک دارید؟ هدفون. این هدفون عالیه. موبایل. موبایل من خرابه. کارت بانکی. این کارت بانکی مال شماست؟ عینک. چه عینک قشنگی. دست کلید. دست کلید من نیست. کیف. این کیف مال منه. گامی بلند به سوی موفقیت با استاد سعید.